سلام بچه، خیلی خوش اومدیم به باشگاه مجازی بهار فیت لایف. میریم برای جلسه 5 از فاز 2. امروز میخوایم تنفس شکمی رو با هم یاد بگیریم. تنفس شکمی چرا مهمه؟ به 2 دلیل مهمه. یک این که ماها اصلا ذاتاً به عنوان انسان تنفس شکمی ای آفریده شدیم و این تنفسیه که وقتی نوزاد بودیم، کوچولو بودیم و الان وقتی که خواب هستیم این تنفس رو داریم. اما در بیداری ذره ذره که آدمیزاد بزرگ میشه تنفسش سینه ای میشه و شونه هاشو هی حرکت میده، هی شونه هاشو بالا و پایین میکنه، تنس میکنه، یعنی منقبض میکنه، ول نمیکنه، گردن درد میاره، کاهش جذب اکسیژن میاره و داستانای دیگه. تنفس شکمی از این جهت مهمه و از این جهت که عمده پرانایاماهای یا تنفسی های یوگا بیسش تنفس شکمی هست. یعنی تنفس شکمی رو باید بلد باشیم که اونو یاد بگیریم. بچه هایی که قبلا هم این کار رو انجام میدادین امروز تمرین شماست. در هر صورت حتما انجام بدین، به خاطر اینکه نکات براتون مرور میشه، تصویرسازی ها براتون مرور میشه. بچه هایی که به تازگی به جمع ملحق شدین هم بسیار با دقت، مثلا امروز که اینو آپلود کردم، شما یه هفته هر روز هی اینو گوش کنین، حداقل گوش کنین، مثلا 3 روز گوش کنین، 3 روز 3-4 روز هم تمرین کنین، هم گوش کنین هم تمرین کنین جلو آینه. خیلی به شما کمک میکنه. دیدی همین الان اینجا، الان این شلوار خیلی خوبه برای اینکه نشون بده به شما این داستان رو، به خاطر اینکه تر داره و وقتی که من نفس میگیرم و شکمو گنده میکنم این ترها تکون میخورن و شما میبینینش و همچنین سینه رو میتونین ببینین از اینکه داره حرکت میکنه یا نه. در تنفس شکمی تصویرسازی ما این هستش که این بدن از این بالا هوا میفته توی بدن، هوا میفته توی بدن یا میریزه مثل آب توی بدن و دوباره خالی میشه. پس ما یه نی داریم که وصل شده از بینیمون به ته این لیوان که اینجاست. گفتم چی لیوان؟ یعنی تصور کنین که این یه لیوانه. اوکی؟ و این نی از پشت از بینی شروع میشه میره تا ته این لیوانه. وقتی که ما به کمک نی آب رو وارد لیوان میکنیم، آب از کجا پر میشه؟ از کف لیوان پر میشه دیگه و اینو از پایین پر میکنه میاد بالا. و وقتی هم که با نی آب رو از یک لیوان میکشیم بیرون، باز از کف لیوان شروع میکنه آب میره بالا که لیوان خالی بشه. پس ما این رو باید یادمون باشه که از کف هوا پر میکنیم میاریم بالا و از کف هم خالی میکنیم میاریم بالا. موقع دم یعنی چی؟ اونجایی که هوا رو میدیم توی بدن، هوا رو میریزیم توی بدن. بازدم یعنی اونجایی که هوا رو از بدن خارج میکنیم. بعضی از بچه ها آناتومی بینیشون یه جوریه، نمیتونن از بینی نفس بکشن، اشکال نداره، از دهان نفس بکشین. اما اگر فقط آناتومیتونه که به شما اجازه این کار رو نمیده، در غیر این صورت با تمرین به دست میاد و خورپفاتون بهتر میشه. اگه خیلی از بچه ها هستن با دهن نفس میکشن، همین نفس با دهن در طول شب باعث پوسیدگی دهان و دندان ها میشه، یعنی تشدیدش میکنه، نه اینکه تنها عاملش باشه. پوسیدگی دندان ها میشه، باعث خورپف میشه و این داستانا. پس تمرین کنین با بینی نفس بکشین، اگر شدنیه که چقدر عالی. من رو زمین نشستم، شما میتونی رو صندلی بشینی، هیچ فرقی نداره، چون بعضی زانو دردن اصلا نمیتونن. این میبینی زیرمه، همیشه زیرمه، سال هاست که من میتیشن میکنم روی یه ارتفاع میشم. حتی پیکنیک هم برم تو جنگل با خودم 2 تا کوسنمو میبرم میذارم روش میشینم، کمرم درد میگیره دیگه، حالا آزار که ندارم بخوام اونطوری چیز کنم. بریم برای تمرین تنفس شکمی. یه دم بگیر، شونهاتو بیار بالا، آروم بنداز پایین، دوباره بالا، پایین، دوباره پایین. چرا این کار میکنیم؟ که بدونیم شونه رها یعنی چی.
یه چند بار که این کار کردی، آخرین بار شونه ها تو ول نگه دار. دست ها سر زانو به این راحتی میتونه باشه یا میتونه مودرا باشه. مثلا نوک انگشتای شست و اشاره رو میتونی به هم بچسبونی و بقیه رو صاف و کشیده نگه داری. حواست باید باشه که اگه قرار صاف و کشیده نگه داری، صاف و کشیده نگه داری و هر جا که یادت رفت و اینا جمع شد، وقتی یادت اومد دوباره اینا رو صاف و کشیده نگه داری. آیا واقعا وقتی که ما نفس میگیریم، وقتی دم میکشیم تو، آیا واقعا هوا میره تو شکممون؟ نه. این یک تصویر سازیه. هوا در قفسه سینه توی ششها، ریه‌ها جریان پیدا میکنه. کاری با داستان تئوریش نداریم که چی میشه که فشار شکمی زیاد میشه بعد ما شکم رو میدیم جلو. ولش کن اونا رو. این تصویر سازی به ما کمک میکنه. با هر دمی که میگیرم تلاش میکنم شکممو یه ذره بیارم جلو. هیچ کار شدیدی انجام نده، چون باعث میشه نتونی ادامه بدی. دو سه تا انجام میده بعد خسته میشه بدنت. خیلی آروم، خیلی نرم، خیلی روون و راحت اینو باید تمرین کنیم. دم، بازدم، دم، بازدم. یه 2-3 تا نفس فقط به من نگاه کن. دم، بازدم، دم، بازدم، دم، بازدم. خمیازم گرفت خمیازه میکشم، سرفم گرفت سرفه میکنم. منتها حواسم از شونه ها آزاد و پشتم و صاف و کشیده نگه دارم. اگر صاف نشستن برات سخته، 2 تا راه داری، یا رو کوسن بشینی یا رو صندلی بشینی، ولی تکیه نده. صاف بشین. باشه؟ آفرین. بشین، دراز نکش. دوباره دم، بازدم. اگر که این نفس رو بعد از 7-8 دقیقه تمرین تو وضعیت نشسته پیدا نکردی، حالا دراز بکش. دراز بکش روی زمین و حالا نفس بکش. اگه کمر دردی، کف پاهات مثل من اینجا باشه. ببین اینجا رو. دم، بازدم، دم، بازدم، دم، بازدم. ببین اصلا فکر کن داری میخوابی، نفست شکمی میشه. فکر کن داری آماده میشی برای خواب، نفست شکمی میشه. دم، بازدم. حالا ما چون داریم تمرین میکنیم یه ذره اینو شدید ترش میکنیم. دم یعنی چی؟ یعنی یه ذره اقراقش رو بیشتر میکنیم. بازدم و دم، بازدم. این نفس کمردرد اینجوری بلند نمیشی از زمین. میخوای بخوابی رو زمین، به پهلو کامل دراز میکشی به پهلو، حالا تاق باز میشی. خواستی بلندشی، به پهلو کامل میشی، حالا به کمک دستت بلند میشی. پس بچهای من، این دم و بازدم شکمی باید کم کم در بیاد. با تمرین در میاد. یکی 1 ساعته در میاره، یکی 1 ماهه در میاره. خیلی آدما توی انجام تنفس شکمی با هم متفاوتن، توی یادگیری با هم متفاوتن. پس به تو ربطی نداره که بغل دستی تونست یا نتونست. تو کار خودتو بکن.
به تو هم ربطی نداره بغل دستیت نتونست یا تونست. اصلا هیچکی به اون یکی نگاه نمیکنه. هر کی داره برای خودش ورزش میکنه و ورزش رو به خدمت خودش در میاره. یکم چند تا دیگه ادامه بدیم، چند دقیقه 10 و 12 با سرعت خودت، منم حرف نمیزنم. میبینی انقدر نرم میتونی نفس بکشی که حتی صدای نفستو خودت هم نشنوی. حتما این تمرین رو تمرینش کنین که من میخوام آنالوما ویلوما رو بذارم، این شکمیه باید در بیاد. بچه جونم تمرینتون رو بکنین. اگر بعد از 6 روز تمرین کردن پشت سر هم روز 10 دقیقه رو در نیومد اشکال نداره، به من بگین، ولی در میاد. اگه یه 5-6 روز پشت هم روز 10 دقیقه جلو آینه برید اینو تمرین کنید، به خدا که در میاد. خب همین، این تمرین تنفسی شکمیه، هیچ چیز خاصی نیست، هیچ چیز عجیب و غریبی نیست. الان دیگه فهمیدی چیه، الان حداقل تئوریشو میدونی، تمرینش هم میدونی. یه مرحله داره، اجرای ناشیانه. تو همه مهارت‌ها اینو داریم. اینو انجام دادی رد میشی میری توی مرحله بیگینر یا مبتدی. خیلی هم باحاله. بعد کم کم حرفه‌ای میشی و اینو یاد بگیر، به خاطر اینکه خود همین اکسیژن رسانی رو به مغز بیشتر میکنه به طور حال غیر مستقیم، آره میشه گفت، و یه عالمه اتفاقای خوب میفته. مثلا شما حتی فکر کن تو تصمیم گیری های منطقی ما این موضوع تأثیر گذاره، یعنی تو اراده‌ای که همه دنبالش هستیم و تو سرسختی و سخت کوشی که همه دنبالش هستیم، همین موضوع تأثیر گذار هست. میبوسم روی ماهتون رو